غنی آن سخنگوی بلبل صفیر، غنی آن سخنگوی بلبل صفیر، نواسنجی کشمیری مینو نظیر، نواسنجی کشمیری مینو نظیر. چو اندر سرا بود در بسته داشت، چو اندر سرا بود در بسته داشت، چو رفت از سرا تخت را واگذاشت، چو رفت از سرا تخت را واگذاشت. یکی گفتش ای شاعری دل رسید، عجب دارد از کار تو هر کسی. یکی گفتش ای شاعر دل رسید، عجب دارد از کار تو هر کسی، عجب دارد از کار تو هر کسی. پاسخ چه خوش گفت مردی فقیر، فقیر و به اقلیمی معنی امیر. با پاسخ چه خوش گفت مردی فقیر، فقیر و به اقلیمی معنی امیر. زمن آنچه دیدند یاران رواست، زمن آنچه دیدند یاران رواست، در این خانه جز من متاع کجاست، در این خانه جز من متاع کجاست. تا نشیند به کاشانه آش، متاعی گران است در خانه آش. چو آن محفل افروز در خانه نیست، آن محفل افروز در خانه نیست، تهی‌تر از این هیچ کاشانه نیست، تهی‌تر از این هیچ کاشانه نیست. چو آن محفل افروز در خانه نیست، چو آن محفل افروز در خانه نیست، تهی‌تر از این هیچ کاشانه نیست، تهی‌تر از این هیچ کاشانه نیست، تهی‌تر از این هیچ کاشانه نیست.